از رشک کرده هرچه به من روزگار کرد. در خستگی نشاط مرا دید خوار کرد. در دل همی ز بینش من کینه داشت چرخ. چو دید کان نماند نها آشکار کرد. بد کرد چون سپهر به من گرچه من بدم. باید بدی حساب ز نیکا شمار کرد. لنگر گسست سر و کشتی شکست موج. دانا خورد دریغ که نادان چه کار کرد. از بس که در کشاکشم از کار رفت دست. بند مرا گسستن بند استوار کرد. عمر به تیرگی به سر آورده ایم که مرگ. شادم به روشنایی شمع مزار کرد. تا می به رغم من فتد از دست من به خاک. افراط ذوق دست مرا رشحه دار کرد. کوتاه نظر حکیم که گفته هر آینه. نتوان فزوزی حاصل جبر اختیار کرد. نومیدی از تو کفر و تو راضی نه به کفر. نومیدیم دیگر به تو امیدوار کرد. غالب که چرخ را به نوا داشت در سما. امشب غزل سرود و مرا بی قرار کرد.